دوستای عزیز بینندگان گل سلام علیکم، امیدوارم که جور و صحتمند باشید. اینجا قجقه دوستا و رفقای خود لب دریام دیم در شهر درامین و در اینجا تازه بچهای طرف خانه خو من اینجا تنها ماندم. باز میخواستم امزی جای بگشم فیلم بگیرم. ساعت است یالی چند خبر نیم که باری مور در خانه میله یا پشت در پسمایی. مقصد ما مود رقم یک رفیق شیرین میشه، بسیار بچه خوبه، گل بچه. همون مالی در پیش خانهش بودم که گرفتم. در ماشین هستم طرف از اونجا من خبر نیم خودشم نمیخوای که در فیلم باید و یک خوش اخلاق بچه. چی گفته لای؟ سلام دوستا. بلال سلام بود. سلام مونی فقط نانی نخورده. دوستای عزیز، کسایی که همین فیلم میبینه سلام. و ما امروز آقای امیدی هستیم. امروز دیگه مرکز خانه آمده گرفته دیگه. من نمیفهم کجا میبره، کدام سورپرایز داره برای من نمیفهم. و هم فعلا کسا در راه مسیر نارویگ هستیم. لارویگ البته. این منطقه تازه از درامین بیرون شدیم دیگه. این شما و این آقای امینی گل ما که امروز شوقی چکر کده دیگه به حساب. والله مت یک دفعه دوستای یک دفعه شوق مامات مقصد دیگه زنگ زدم ام میدی زیاد با نمونه از خانه خوب و ام یاسین چش نموگه که بیا موج ما قنجقه میدی گپ بزنم. یاسینم میشنوه میگم میم خود خب میگه از خانه خوب
و ما من دفعه چشم سفیدی کردم که برم درک رو معلوم کنم اگهش داخل برم که نهشت دیگه بخیر بایکوت قچ قطنم دیگه اشتباه را عجب سپرایز میماره. اره نه برم هم یاره معلوم کنیم فهمیده؟ درک یک دورش نه. آره درک یک دورش نه دیگه برادر نام رفیق هستم قدر رفیق نه آره دیگه اون رقم قسمی ما رو بخیر تا 12 شب بالاخره میرسیم شب هفته شنبه تعطیلی نه در خیر تو را کافه مافا زیاد خمات نه ما کافه خوردم بازم میدیم تو را تا هر چی که بخوری تو میدیم آره جفتره آقای بسیار خوشولاق بچه دیگه امروز هم یک موتر جدید سواره ما بخی سپرای شدیم این موتر دوش کدام موترم از موترهای کیلویی اندک نیه موترهای بسیار خوشرفته کسایی که میلیونره نه سوار میشه میلیونری را هیچ مقصد همین موتر قابل نداره گرزنده باشه دیگه یال که گرفته خود تو در خوبی و خوشی همراه چی استفاده کنی کل خوشی تشکر مقصد هر کس لازم داشته شد همین موتر را صدقه سر شه و کس خواست سودا مونم بده شه ره دیگه مقصد یک چی شوق است خو همین شوق آدم باید تا که نکنه آدم نارام است بخی امروز رفت دیگه امروز پس نمیره آره دیگه دوستان دیگه بیشتر مزاحمش نمیشم خدا یار و نگهدارشون باشد به هر جایی که هستن خدا حافظ